درود به شنونده‌های گرامی، راغبان ادبیات. با توجه شما عزیزان، کتاب قهرمان تاجیکستان استاد صدرالدین عینی نمونه ادبیات تاجیک در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجانقول. گفتاری 63. علامه عینی با رساله و مقالات زیادش در خصوص زندگی و ایجادیات شخصیت‌های علم و معرفت و سیاست و دولتداری مردم را با گذشته پرافتخار و فرزندان نیکنام ملت آشنا ساخت. آنها را با تاریخ عبرت‌آموز و پرافتخار خود پیوست. مردم با نگاه زیرکانه و خردمندانه عینی از برار و ناکامی‌های نیاگان در نبرد زندگی آگاه شدند. امام علی رحمان. گفتارها در وصف علامه صدرالدین عینی. کلمه عینی 48 معنا دارد. من فرهنگی را نمی‌دانم که از آن عینی تخلص خود را گرفته باشد، ولی به نظرم این کلمه باز یک معنای دیگر، معنی شخپول گذشته و حاضره را خواهد داشت. شکلوسکی. هر باری که این مرد پرذکاوت، دانشمند و نکته‌سنج، مبارز فداکار، ادیب بزرگ حقیقت نگار را می دیدم و از صحبت‌های او بهره‌ور می گردیدم، افتخار من دوچند زیاد می شد از آن که ادبیات ما، مدنیت ما چنین پدر و سرور نجیب بی‌بها دارد. فاتح نیازی. صدرالدین عینی بخارایی، جمع کننده این اوراق. تولد 1296 هجری. در تضمین این مصرع صایب، دست اگر کوتاه باشد آرزوی میکنیم. آرزوی سجده بر خاک کوی می کنیم، آبرو از خاک کوی آرزوی می کنیم. تا نیالاید بگردی عجز ما دامان ناز، از سرشک خود سری آن کوی جوی می کنیم. گر رفیقان سیر باغ و لاله و گل می کنند، ما دلی خود شادمان از یاد روی می کنیم. مهر و مه در بندگی مهر روی می دهیم، سنبل و ریحان فدای تار موی می کنیم. گر تماشای کناری جو نصیبی ما نشد، از دو چشمی خود کناری خیش جوی می کنیم. شام هجران یاد می آریم آن موی میان، زیر باری غم مدد جویی زموی می کنیم.
از حلاوت شهد می بندد زبان و کام ما. با لبش گر آرزویی گفتگوی می کنیم. سادگی بینگر که می جوییم ما از آتشاب، یعنی امیدی وصال از تند خوی می کنیم. عینی از این مصرع صایب تسلی یافتیم. دست اگر کوتاه باشد آرزوی می کنیم. در تضمین این مصرع کمال اصفهانی، گر لب و دندان لب و دندان اوست. جان و دلم بنده فرمان اوست. بنده فرمان چی که قربان اوست. عشق ادیبی است که حیران اوست. حسن حدیثی است که بر شان اوست. ماه اسیری رخ رخشان اوست. سبزه غلامی خط ریحان اوست. آتش دل تیز چو پیکان اوست. طاقت جان سوست چو پیمان اوست. نیست سر آن که نه قربان اوست. نیست دل آن که نه جویان اوست. بس سری معصوم که پامال اوست. بس دلی مأمور که ویران اوست. آتش دوزخ که خبر دادند، یک شرر از آتش هجران اوست. این که ببینی جگرم ریش ریش، یک اثری ناوک مژگان اوست. هر قدر از فتنه ایام راست، جلوه از سرو خرامان اوست. صبح که بخشید صفا بر جهان، پرتو از چاک گریبان اوست. شعشع افشانی خورشید و مه، شعشعه از رخ تابان اوست. چون رهم از عشق که بر حلق دل، حلقه از طره پیچان اوست. نشکنم آن عهد که بستم به او، بس که مؤکد به سر و جان اوست. عینی مسکین شود از غم هلاک، گر شب هجران شب هجران اوست. کس نزند لاف سخن بر کمال، گر لب و دندان لب و دندان اوست. کدام گل که به خوبی زیبا رسته برآید، میان به خدمت تو بنده وار بسته برآید.
دم از کرش مزند با وجودی چشمی تو نرگیس، از این مجادله انجامی کار خسته برآید. به باغ آی که در پیشوازی روی نکوید، شقایق و سمن و لاله دسته دسته برآید. تو گر به این قدی برجسته سوی رسته برآیی، دلی همه به تماشا ز سینه جسته برآید. چه نیک بخت و چه بیدار طالی است کسی کو شبی دراز به پهلوی تو نشسته برآید. شبی فراق تو عینی هلاک می شود آخر، ز آب کوزه نه هر بار ناشکسته برآید. رباعی. از اهل زمانه دور می باید بود، وز نیک و بدش نفور می باید بود. چون خیلت به مردمی جهان کرد کسی، در رنج و بلا صبور می باید بود. ز اول ز بتان نفور می باید بود، یا مادرزاد کور می باید بود. اکنون که به یک نظر دل از کف دادی، در رنج و بلا صبور می باید بود. فرد. از دبستانی غمت طفلی دلی عینی زار، عید و آدینه به هم آمد و آزاد نشد. شامی هجران وصف روی آن سمنتن می کنیم، حالتی نزع است
زان رو خانه روشن می کنیم. من آن مهربانم را چه شد؟ من ز تنهایی و جانم یار جانم را چه شد؟ نامیدی میکشد در داغی جانم ز سوز وعده‌های رو بخش دل ستانم را چه شد؟ وعده‌های رو بخش دل ستانم را چه شد؟ یا نمی‌داند به هجرش ناتوانی‌های من یا نمی‌خواهد بگوید ناتوانم را چه شد؟ رازی عشقش داشتم پنهان و مغزی جان خوب جان ز غم فرسوده شد راز نهانم را چه شد؟ جان در آتش جان بلا کرد جان مشوش از فراق او چه می‌داند که جانی ناتوانم را چه شد؟ او چه می‌داند که جانی
بابی فا. فضلی نمنگانی از شعرای دربار عمرخان است و در میانه‌های عصر 13 هجری زندگانی کرده است. از تحفة الاحباب. تا نهان شد آن بروخ چون آفتاب از چشم من، ریخت انجمهای اشکی بی حساب از چشم من. رشته تاری نظر بندی نقابی حسن اوست، آن جمالی بی نشان دارد حجاب از چشم من. نرگسی جادوی او تا هم نشینی سرمه شد، روز من گردید چون شب رفت خواب از چشم من. جلوت هر جا که رخشی ناز را جولان دهد، غمزه را فرما که تا سازد رکاب از چشم من. بی جمالی یار اگر این است فضلی کلبه ام، خانه مردم شود یکسر خراب از چشم من. فضلی تذکیرة الشعراء به ذکر شعرای دربار عمرخان تألیف نموده. در آن کتاب اشعاری ترکی و فارسی ایشان را درج کرده است. قاری حسام الدین فایقی بخارایی از تحفة الاحباب از شعرای اواخر عصر 13. عشقت از خویش فراموشم کرد، باده حسن تو مدهوشم کرد. حسرتی ذوق کناری تو مرا، همه خمیازده در آغوشم کرد. پندی ناصح که چو در می پنداشت، همچو سیماب گرانگوشم کرد. داشتم 100 گله از فرقت او، روی او دیدم و خاموشم کرد. یاد آن شب که یدی بیضا را، زینت افزای برو دوشم کرد.
فایقا یک نگه اندر رخ دوست، غارتی عقل و دل و هوشم کرد. فایق مثنوی در معارف و نصایح تمام کرده است، دیدنش میسر نشد. قاضی قربان خان فطرتی وردانزیهی، تومن بخارا، وفات 1305 از تذکیره صدر ضیا. زبس دارم به کف سررشته آشفته حالی را، رگی خوابی پریشان کردم تاری نهالی را. در جواب صدر ضیا که معنی نهالی را پرسیده، فطرت در بدیهه این رباعی را انشاد نموده است: ای رنگ رخت برنگ عالی مشهور، یا قوت لبت به خوشمخالی مشهور، از نخل قدی تو بهره‌ور شد توشک، گردید از این رو به نهالی مشهور. زبس دارم به کف سررشته آشفته حالی را، رگی خوابی پریشان کرده ام تاری نهالی را. خمارآلوده برگی تاک را بالی هما داند، نباشد افسری چون جام رندی لاابالی را. به چشمم حلقه ماتم بود بی می، خطی ساغر خیالی قامتی بی جان کند مینای خالی را. حصاری عافیت را نیست از افتادگی پروا، نباشد بیم ز آسیب خزان گلهای قالی را. دلم گردید نازک در خیالی روی او فطرت، می ما ساغری چینی کند جامی سفالی را. шунавандаҳои арҷманд, шумо гуфтори 63-юмро аз рӯи китоби устод Садриддин Айнӣ намунаи адабиёти тоҷик дар қироати корманди шоистаи Тоҷикистон Ализода Абдурашид Хоҷамқул шунидед. коргардони гуфтор Шералӣ Навзалӣ.